در شروع ویدیو دیدین، در این ویدیو برایتان نشان میدم که چگونه چنین یک اینتروی حرفوی و یا پروفیشنال برای کانال یوتیوب خود بسازیم یا جور بکنیم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایین و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین بالای دکمه سابسکرایب کلیک بکنین، کانال ما را سابسکرایب نمایین. بعدا دوستان برای ساختن این از اپلیکیشن کوین ماستر استفاده میکنیم. این اپلیکیشن در پلی استور گوشیتان موجود است و اگر میخواین که بدون واترمارک این اپلیکیشن رو دانلود یا اینستال بکنین، لینک آن را در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم، از آنجا شما میتونین که این کار را انجام بدهین. زمانی که اینستال کردین بعد که باز بکنین این قسم یک صفحه برای شما نشان داده می شود. در اینجا بالای گزینه کرییت نیو کلیک میکنیم و بعدا در این قسمت بالای گزینه اولگی کلیک میکنیم یا آن را انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای دکمه نیکس کلیک میکنیم. بالای دکمه نیکس که کلیک کردیم این قسم یک صفحه برای شما نشان داده می شود. در اینجا بالای گزینه اولگی ایمیج کلیک میکنیم. بعد از او یک بک‌گراند به خود انتخاب میکنیم، بک‌گراند سیاه را انتخاب میکنیم، بالای آن کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه کراس یا ضرب کلیک میکنیم. در اینجا بالای بک‌گراند خود یک بار تب میزنیم و طول آن را تقریبا 12 ثانیه انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. در اینجا تایمر خود را میاریم دوستان از قسمت شروع بک‌گراند خود و بعدا در اینجا بالای گزینه لیر کلیک میکنیم. باز در اینجا بالای گزینه میدیا کلیک میکنیم. این بار دوستان لوگو یوتیوب چینل خود را انتخاب میکنیم. من لوگو یوتیوب چینل خود را انتخاب میکنم، شما از خود را انتخاب بکنین. در اینجا اندازه آن را کمی کوچک میکنیم و بعدا طول آن را در قسمت به اندازه طول بک‌گراند خود انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بالای آن که کلیک کردیم باز تایمر خود را میاریم از قسمت از شروع لوگو و بک‌گراند خود و در اینجا بالای دکمه لیر کلیک میکنیم. باز در قسمت بالای گزینه میدیا کلیک میکنیم. دوستان این بار تمپلیتی را که برای ساختن این اینترو استفاده میکنیم آن را انتخاب میکنیم. تمپلیتی را که من استفاده میکنم نان کاپی رایت است، یعنی با استفاده آن کدام کاپی رایت استرایک از طرف کسی شما دریافت نمیکنین، بدون نگرانی از آن استفاده بکنین. لینک آن را در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم، از آنجا دانلود بکنین. من تمپلیت را انتخاب میکنم. بله انتخاب کردم. حال در اینجا بالای گزینه این آیکن کلیک میکنیم، اسپلیت اسکرین، و در قسمت فول اسکرین این آیکن را این گزینه را انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای تیک کلیک میکنیم. بعدا دوستان در اینجا بالای تمپلیت خود یک بار تب میزنیم و در اینجا کمی پایین میایم. در قسمت پایین یک گزینه به نام کروما کی است، بالای آن کلیک میکنیم. این دکمه را به این طرف میزنیم فعال شود. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. در اینجا دوستان که کمی طرف بیایم در قسمت میبینیم که لوگوی ما برابر دایره شده. اگر یک دایره در قسمت هست، اگر لوگوی شما برابر آن دایره نیست یا خرد است یا بزرگ است یا در کدام سمت دیگه است، شما بالای لوگوی خود در قسمت کلیک بکنین و اندازه آن اگر از اون دایره که در پشت سر آن است خرد باشه شما بزرگ بکنین، اگر بزرگ باشه شما آن را خرد برابر آن دایره انتخاب بکنین. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک بکنین. بالای آن که کلیک کردین دوستان در قسمت میبینین که تمپلیت ما کوچک است طولش و لوگو و بک‌گراند ما طول آنها طولانی است و بیشتر است. میخوایم که طول آنها را برابر طول تمپلیت خود بکنیم. بالای تمپلیت خود یک بار کلیک میکنیم. بعد از او کمی پایین میایم در آخر نقطه تمپلیت خود و در اینجا بالای گزینه بالای لوگوی خود دو بار تب میزنیم. بعدا طول آن را برابر تمپلیت خود میکنیم. باز بالای لوگوی خود دو بار تب میزنیم، بالای بک‌گراند خود دو بار تب میزنیم، اندازه آن را برابر اندازه تمپلیت خود میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. حال دوستان میخوایم که نام یوتیوب چینل خود را در قسمت پایین لوگوی خود داشته باشیم. برای انجام دادن این کار شما بیاین از این قسمت ها، تقریبا از این موقعیت ها از 5 ثانیه در قسمت 5 ثانیه یا 5.1 ثانیه بیاین
و بعد تایمر خود را در قسمت قرار بدهین و بعدا بالای دکمه لیر در اینجا کلیک بکنین. در اینجا بالای دکمه تکست کلیک میکنیم. بالای گزینه تکست که کلیک کردین در این قسمت نام یوتیوب چینلتون را هر چی که هست نوشته بکنین. بعدا بالای دکمه اوکی کلیک میکنیم. بالای دکمه اوکی که کلیک کردیم در نام یوتیوب چینل خود را در قسمت پایین میاریم. در اینجا سیت میکنیم و از اینجا اگر خواسته باشین میتوانین اندازه اون را بزرگ بکنین یا کوچک بکنین از قسمت. در حال میخوایم که رنگ اون را فونت اون را تغییر بدهیم. برای تغییر فونت بالای گزینه دبل در اینجا کلیک میکنیم. بعدا در قسمت انواع و اقسام فونت ها باز میشود دوستان. فونتی را که من امروز میخوام استفاده بکنم در قسمت دیسپلی است، سیکشن دیسپلی بالای آن کلیک میکنیم و در اینجا به نام کریستر رگولار است. بالای ای کلیک میکنیم. اگر این فونت رو شما در قسمت ندیدین دوستان، در قسمت بالای گزینه استوریا لایبرری کلیک بکنین و بعدا در اینجا شما آن فونت رو میتوانین دانلود بکنین. بعدا در اینجا بالای گزینه سیکشن دیسپلی کلیک بکنین دوستان. در قسمت بالای سیکشن دیسپلی کلیک بکنین. بالای آن که کلیک کردین پایین بیاین. در قسمت پایین در آخرین نقطه از پایین ترین نقطه بیاین کمی بالا به سمت بالا حرکت بکنین. در قسمت فونت رو شما میتوانید پیدا بکنین. در اینجا کریستر است. بالای اون کلیک بکنین و بعدا در اینجا دکمه دانلود برایتان نشان داده میشوند. من قبلا اینستال کردم، دکمه اینستال است. بالای دکمه دانلود کلیک بکنین. در گوشیتان دانلود بکنین. زمانی که دانلود کردین بعدا بک بیاین یا عقب بیاین از اونجا. در اینجا بالای گزینه دیسپلی کلیک بکنین. در اینجا بالای آن فونت کلیک بکنین. بالای از کلیک میکنین و بعدا در قسمت بالای تک علامه کراس کلیک میکنیم یا زد. رنگ آن را میخوایم رنگ فونت خود را تغییر بدهیم. برای تغییر رنگ در اینجا بالای این آیکن کلیک میکنیم و در اینجا هر رنگی را که خواسته باشین در قسمت هست میتوانین انتخاب بکنین. من رنگ سیاه را انتخاب میکنم. بالای آن کلیک میکنم و در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. رنگ فونتمون همچنان تغییر کرد. حال میخوایم که با این فونت خود یک انیمیشن بدهیم دوستان. اول طول آن را کمی کوتاه میکنیم از اینجا و بعدا میخوایم که انیمیشن بدهیم. برای این دادن انیمیشن در اینجا بالای گزینه این انیمیشن کلیک میکنیم. بعدا گزینه فید رو گزینه دومگی رو انتخاب میکنیم و در اینجا تایمینگ آن را 1.5 انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. تقریبا تمام تنظیمات رو ما انجام دادیم. فقط یک تنظیم باقی مونده. در اینجا بالای گزینه سیتینگز کلیک میکنیم و در اینجا بالای آیکن ویدیو کلیک میکنیم. ویدیو فید اوت را این دکمه رو به این طرف میزنیم فعال شود و تایمینگ آن را 1 ثانیه یا 1 سکند انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه ضرب یا کراس کلیک میکنیم. تمام تنظیمات رو انجام دادیم دوستان. حال یک بار اینتروی را که جور کردیم پلی میکنیم میبینیم که چگونه جور. دوستان این که چقدر حرفه‌ای و زیبا به نظر میرسد. با این طریقه شما میتوانید اینتروی دلخواهتان را با آسان‌ترین طریقه بسازین یا جور بکنین. برای اینکه این را در گالری گوشیتان ذخیره بکنین در قسمت بالای این آیکن کلیک بکنین و بعدا در اینجا هر چی که کیفیت اون بالا بود آن را انتخاب بکنین. در اینجا سی را انتخاب بکنین. در اینجا اگر لو بود این را هم های انتخاب بکنین. بعدا در قسمت پایین بالای گزینه سیو کلیک بکنین. در گالری موبایلتان سیو میشه یا ذخیره میشود. دوستان به این طریقه شما میتوانین چنین اینتروی بسازین. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.